بسم الله الرحمن الرحیم. رب اشرح لی صدری و یسر لی امری واحلل عقدة من لسانی یفقهوا قولی. خلقت انسان همان خلقت عظیمی است در جهان هستی ما که الله متعال در قرآن این خلقت را به عنوان بزرگترین خلقت بیان می کند. آنقدر این خلقت عظمت داشته که الله متعال حتی ملائک را دستور به سجده میده برای این خلقت انسان. خلقت انسان در قرآن یکی از مباحث بسیار بسیار بزرگ و عظیم هست. الله متعال آیات متعدد و سوره های مختلف در مورد خلقت انسان، اهداف خلقت انسان و ای که واقعا انسان چه ماموریتی داره و چرا ما انسان را خلق کردیم و چه کار باید بکنه انسان که اون اهداف والایی که ما تعیین کردیم به اون اهداف برسه را بیان می کند. ولی قبل از این بفرمایید. آوازتان بسیار کم ضعیف میآید، بلند نیست آوازتان. ببینید یک چک کنید. ببخشید. خواهش میکنم. فرمون بسیار درست میآید. از خودت. آواز بلند و درست میآید. درست است. پس تلاش بکنید که مایکایتان میوت باشه. تشکر میکنم. حتما اینترنت خودتان مشکل داره. خیر. پس بنابراین خلقت انسان یکی از خلقت‌های بسیار بزرگ و عظیم هست در جهان هستی. الله متعال قبل از اینکه ببره ما را با خلقت خود ما آشنا بسازه و بحث خلقت انسان را آغاز بکنه، برای ما میایه یک بحث از چگونگی تعهد واقعی ما با الله متعال صحبت میکنه. تا اینکه شما این تعهد را نداشته باشین، شما انسان‌های زیانکار میشین و تا وقتی که به زیان روان باشین اهداف خلقت دیگه براتون مفهوم پیدا نمیکنه. دیگه شما نمیتونید واقعا به اون اوج معنویت انسانیتان برسید. بنابراین الله متعال در آیه 26 سوره بقره که بحث امروز ما هست در جلسه چهارم بحث میکنیم، میفرماید که ان الله به تحقیق الله متعال لا یستحی، حیا نمی کند. لا منفی میکنه همیشه، یستحی هم از حیا میآید که حیا نمی کند. یضرب، این که بزند، از ضربه میآید به معنای زدن. مثلا مثال ما بعودتن، یک پشرا، فما فوقها، و آنچه بالاتر از او هست. اهمیت تمام خلقت ها نزد الله متعال ویژه هست. یعنی هر خلقتی و هر مخلوقی نزد الله متعال یک اهمیت و ارزش والایی دارد. یک مثال میزنه از پشه، میگه این پشه کوچکی که شما میبینین گاهی اینور اونور میره و در نظر شما یک چیزی شاید خیلی عادی باشه، ولی پیش ما این خلقت با عظمت هست و اگر ما روی این خلقت هم صحبت بکنیم ما هیچ حیایی نمی کنیم و روی این خلقت صحبت می کنیم، چون این برای ما ارزش و اهمیت دارد. حالا انسانها را به دو گروه تقسیم می کند. می فرماید فاما الذین آمنوا، پس اما کسانانی که ایمان آورده اند، فیعلمون، می دانند، انه الحق، که به تحقیق این حق و حقیقت است، من ربهم، از جانب پروردگارشان. یعنی انسان با ایمان و انسانی که قلباً به الله متعال باور و اطمینان داره، اون انسان میدونه که این حقیقتی است که الله متعال بیان میکنه و این خلقت ارزش و اهمیت دارد. و اما الذین کفروا، و اما کسانانی که کافر شدند، فیقولون، پس هر آینه میگویند، ماذا اراد الله، چه چیزی اراده دارد الله متعال، به هذا مثلا، با این مثال هایی که بیان میکند. میگن این مثال ها
مسخره آور هست که الله متعال آمده در قرآن بیان کرده کافر هستن. اونا میگه چرا خدا آمده این مثال ها را در قرآن برای ما بیان میکنه و از یک پشه صحبت میکند. الله متعال در ادامه میفرماید یضل به کثیرا، یعنی گمراه میشود به وسیله این مثال ها بسیار از انسان ها. و یهدی به کثیر، و اما خیلی از انسان ها به وسیله این مثال ها هدایت میشوند. یهدی به کثیر، هدایت میشود به وسیله آن بسیاری. بحث اصلی چه هست؟ این که پشه‌ای به اون کوچکی و یک موجود نحیف و بیچاره از نظر ما یک خلقت بسیار عظیم و بزرگ دارد که امروز دانشمندا در مورد پشه تحقیقاتی که انجام دادن تعداد چشم و بینایی پشه را محاسبه کردن و حسیت بسیار عمیق و حسیت بسیار سریع پشه را محاسبه کردن که این پشه چقدر حسیت قوی داره و قدرت تشخیص پشه را محاسبه کردن که این پشه چقدر قدرت تشخیص داره و خرطوم‌های پشه، این که چگونه میتونه خون یک انسان را بمکه. یعنی اینها تمامش عظمت‌هایی هست که در بدن یک پشه وجود داره و الله متعال به این نسبت اون را در قرآن برای ما مثال میزند. و طبعا هر انسانی که عاقل باشد امروز با دیدن این عظمت در بدن یک پشه ایمانش و قوت قلبش نسبت به الله متعال بیشتر میشه. و اما اونی که کافر هست و دنبال حقیقت نیست و دیگه طبعا گمراه میشه. ولی الله متعال به ادامه میفرماید یک بحث بسیار جالب، میگه و ما یضل به، و گمراه نمی سازد این مثال ها الا الفاسقین، مگر فاسقان را. یعنی اون انسانی را گمراه می سازد که اون انسان دنبال فسق و فجور هست، اون انسانی که دنبال همان خاصیت ها و صفاتی که خواندیم در منافقین که صفت استهزا دارن و میخوان تمسخر بکنن، اون صفات را داره. اون انسان طبعا توسط این مثال یا این خلقت الله متعال میره به گمراهی و تفکر دقیق و درست روی مسئله کرده نمیتونه. حالا قبل از این که برای روی خلقت خود انسان صحبت بکنم، میگه شما یک کاری انجام بدید. میگه اول بشناسین که این فاسقان کیها هستن و چه صفات دارن. و الله متعال برای فاسقان چند صفت بیان میکند. اولینش میفرماید الذین، همون انسانهایی که ینقضون، میشکنند عهد الله، عهد یا همون پیمانی که با الله متعال دارن، من بعد میثاقه، بعد از آن که اون را بستن. عهد انسان با الله متعال همون عهد بندگی هست که الله متعال در روز الست از همه انسان ها عهد گرفت و پرسید الست بربکم، آیا ما پروردگار شما نیستم؟ و تمام انسان ها قالوا، گفتن بلا، آری تو پروردگار ما هستی و ما بنده تو هستیم. این عهد واقعی هست که الله متعال از ما گرفته. ولی میگه اون انسانی که فاسق هست، اون انسان اول این عهد رو میشکنه و دیگه این عهد برش اهمیت نداره. و یقطعون ما امر الله، صفت دوم اون انسانی هست که قطع می کند آنچه الله متعال امر کرده. ما امر الله، یعنی تمام دستورها و اوامر الهی را قطع می کنه و اصلا دنبال اونها نیست. بیهی به آن ایوسلن، که وصل میشه، یعنی نقطه وصل انسان با الله متعال ارتباطش همون اطاعت از اوامر هست که باید از اوامر و دساتیر الله متعال اطاعت شود. جالب اینجاست که بعد از این که الله متعال میگه انسانی که عهد شکست و اوامر را قطع کرد و اون اوامر برش دیگه ارزش نداشت، اوامر ما، حالا این انسان چه کار میکنه؟ این انسان همون انسان فاسق میشه، همون انسان فسادکار میشه. بیدامیش میگه و یفسدون، و فساد میکنن فی الارض، در زمین. این انسان ها دیگه آغاز میکنن
به فساد در روی زمین و در روی زمین فساد میکنند. به این مفهوم انسان اگر با الله متعال عهدش مستحکم باشه و با او در عهد باشه، اوامر الهی را اطاعت بکنه و توسط اون اوامر قلبش به الله متعال وصل باشه، هیچگاه این انسان فساد نمی کند در روی زمین. ولی انسانی که فساد کرد و اینها برایش ارزش نداشت، الله متعال میفرماید که اولئک، آنها هم الخاسرون، خودشان هستن زیانکاران. حالا این انسان ها دیگه هر چی در زمین میکنن فساد هست و خودشان زیان میکنن. توسط این فسادشان ما که زیان نمیکنیم. به ادامه میفرماید الله متعال آیه 28، کیف تکفرون بالله، چگونه کفر میکنید به الله متعال و بی باور میشید، و کنتم امواتا، و در حالی که بودید شما مردگان، فاحیاکم، پس زنده کردیم شما را. انسان واقعا قبل از خلقت و به دنیا آمدنش جنس مرده بوده دیگه، هیچی نبوده انسان و اصلا وجود نداشته و نیست بوده. و الله متعال میگه ما شما را زنده کردیم. ثم یمیتکم، آن که زنده کرده قدرت میراندن هم داره، باز میمیرانیم شما را. ثم یمیتکم، میمیرانیم شما را. ثم یحییکم، سپس احیا و زنده میگردانیم شما را. زنده تان کردیم، میمیرانیم، دوباره زنده میکنیم. و این بس نزد الله متعال هیچ کدام مشکل و سختی نداره، چون در جای دیگه قرآن الله متعال میفرماید که خلقت دوم آسانتر از خلقت اول هست. وقتی که ما بار اول شما را یعنی زنده کردیم، میمیرانیم، دوباره زنده کردنتان برای ما خیلی آسان هست. و این که از نظر علمی بحث زنده شدن پس از مرگ امروز ثابت شده و علم هم ثابت میکنه. در نتیجه تحقیقاتی که در سال 2022 دانشمندان امریکایی انجام دادن، دیدن که بعضی انسان هایی که ایست قلبی کردن یا بعضی انسان هایی که در اثر شوک های عصبی به حالت اغما یا کوما رفتن، دوباره برگشتن داستان های اونها بیان کردن از یک دنیایی که اصلا باور نکردنی بود. یک مسئله است که برای ما بیان میکنه امروز علم، یعنی ثابت میکنه. و دوم این که از نظر بحث بقای انرژی در فیزیک این مسئله ثابت میشه، چون در فیزیک بحث بقای انرژی رو برای ما میگه که انرژی بقا داره و هیچ انرژی از بین نمیره و هر چیزی که خلق میشه او دوباره از بین نمیره. و انسان هم که خلق شده دوباره ممکن نیست انسان به همیشه از بین بره و زنده شدن این دوباره بسیار آسان هست و هیچ کدام مشکلی نداره. این را به خاطر امو کسایی گفتم که اگر از شما میپرسند که چطور ما پس از مرگ زنده میشیم. ثم الیه ترجعون، سپس به سوی او بازگردانده میشوید. خوشا آنان که در این دنیا بازگردانده شدن و به سوی الله متعال رجوع کردن، وگرنه در اون دنیا که رجوع داده میشن. حالا میایه روی ارزش و اهمیت انسان صحبت میکنه که ای انسان تو بفهم که چقدر تو نزد ما ارزش داری و ما به خاطر تو چی کارها کردیم. این را بفهم تا جایگاهی را گم نکنی. میفرماید که هو الذی، او است آن ذاتی که خلق لکم، خلق کرد برای شما، برای تو ای انسان، تو مخاطب هستی که برای شما یعنی برای شما انسان ها خلق کرد، آفرید. ما فی الارض، آنچی در زمین هست، جمیعا، همه را. اول ارزش تو این هست که این زمین با این عظمت و بزرگی و تمام امکانات برای تو خلق شده.
همه این گیاهان، حیوانات، پرندگان، خزندگان، ماهی ها، دلفین ها و هر چیزی که در کل شما میبینید، یا هم از کوها، دریاها، ابرها، آفتاب، مهتاب، همه اینها برای شما خلق شدن. این اهمیت انسان هست. ثم استوى الی السماء، سپس استوا کرد به سوی آسمان، فسواهن، و برابر کرد آن را، 7 سماوات، 7 آسمان. در ابتدا آسمان خلق شده بود ولی به 7 طبقه تقسیم نشده بود، به 7 آسمان تقسیم نشده بود. الله متعال زمین را اول کامل میکنه، بعد به سمت آسمان میره و آسمان هم 7 طبقه بر ما میسازه و تمام این طبقات آسمان کارایی خاص خود را دارن، ولی به خاطر انسان خلق شدیم. و هو و او بكل شیء علیم، به همه چیز دانا هست. الله متعال به همه چیز دانا هست، علم کامل دارد. بعد از این که این جهان هستی، زمین، آسمان، آفتاب، مهتاب، ستارگان، سیارات ها و کهکشان ها، تمام اینها خلق شد برای شما، برای انسان. یعنی آمدیم بحث را از اینجا آغاز میکند. الله متعال میگه و اذ قال ربک، و زمانی که گفت پروردگارت، للملائکه، برای ملائکه، انی جاعل، هر آینه گرداننده ام، فی الارض، در زمین، خلیفتا، خلیفه ای را. من به ملائک میگه این ملائک قرار هست ما در زمین، این زمینی که حالا تمام شرایط شدید این مساعد کردیم، اینجا میخوایم که یک خلیفه، یعنی یک کسی که نمادی از قدرت و عظمت ما باشه در روی زمین، خلق بکنم. که علما به این نظر هستن که انسان خلیفه مخلوقات قبل از خود است در زمین و همچنان خلیفه تمام مخلوقاتی که میبینید شما، انسان خلیفه هست، یعنی مرکزیت تمام مخلوقات و عظیمتر از تمام مخلوقات. حالا ملائک اون زمان قبل از این انسان بگه که من خلیفه میسازم، بسیار مقام بلند داشتن و مقرب درگاه الله متعال بودن ملائک و بی نهایت الله متعال را عبادت میکردن. با این مسئله ملائک مخالفت کردن. قالو، گفتند، اتجعل، آیا میگردانی فیها، در آن، یعنی در آن زمین، من یفسد فیها، کسی را که فساد بکند در آن، و یسفک الدماء، و بریزاند خون را. دو دانه کار میکنن اینها، فساد میکنن، خون ریزی. ملائک گفتن. حالا خود را پیش میکنن ملائک، چی میگن؟ و نحن، و در حالی که ما، نسبح بحمدک، تسبیح میگوییم حمد تو را، ثنا و ستایش تو را بیان میکنیم. و نقدس لک، و با پاکی یاد میکنیم تو را، پاکی تو را تقدیر میکنیم و تقدیس تو را یاد میکنیم. الله متعال در جواب چی میگه بر ملائک؟ قال، گفت الله، انی اعلم، هر آینه من میدانم، ما لا تعلمون، آنچه را که شما نمیدانید. یعنی چیزهایی هست که من میدانم ولی شما نمیدانید. مخصوصا در بحث انسان، ملائک فکر کردن که این انسان میایه در روی زمین دیگه خونریزی میکنه و فساد میکنه. گفتن نه، این کار را نکن. الله متعال گفتن نه، من چیزی میفهمم و شاید قدرت‌های، حالا معرفی میکنه، قدرت‌هایی به انسان قرار هست بتام که شما اصلا از او آگاهی ندارین و اینکه انسان چقدر عظمت پیدا میکنه او را شما نمیفهمین. آیه 31 الله متعال میفرماید اولین چیزی که به انسان داده شد بعد از خلقتش چی هست؟ و علم آدم الاسماء،
و علم داده شد، آموختانده شد برای آدم علیه السلام به عنوان اولین انسان اسماء، اسمها، کلها، همش، یعنی همه اسمها که هدف از اسما اینجا علوم هست و اسم جهان هستی، اسم کائنات، اسم چیزهایی که ما حال امروز استفاده میکنیم و داریم در اطراف خود و علومی که مورد نیاز بود، تمام اینها علم به حضرت آدم داده شد. و در سوره رحمان هم الله متعال بیان میکنیم مسئله را که میگه، سوره رحمان سوره 55 آیه 1 2 و 3 میفرماید الرحمن علم القرآن خلق الانسان. یعنی انسان را علم قرآن دادیم، بعد خلق الانسان، انسان را خلق کردیم. که علم قرآن طبعا یک علم کامل هست که به انسان داده میشه و بعد از انسان خلق میشه. اینجا هم به حضرت آدم الله متعال میگه ما تمام علم ها را و اسمایی که مورد نیاز بود دادم. باز این یک مسابقه میان ملائک و انسان یا حضرت آدم برگزار میشه. ثم عرضهم، سپس عرضه داشت آنها را علی الملائکه، برای ملائکه ها و فرشتگان. این عرضه داشت این اسم ها را به ملائک و فرشتگان. فقال، پس گفت انبئونی به اسماء، پس خبر بدین مرا به این اسما، ها اولای اینها، این کنتم صادقین، اگر هستید شما راستگویان. و ملائک میگه که این اسما را شما بلد هستین، میفهمین، اگر هستین خبر بتین دیگه. انبئونی از نبع میایه به معنای خبر، یعنی خبر بتین مرا به این اسما. قالوا، گفتن ملائک، سبحانک، پاکی از تو را. بالله متعال میگن که پاکی هست تو را. لا علم لنا، هیچ علمی نیست برای ما. اینجا تسلیمیت ملائک در برابر انسان و عظمت انسان و قدرتی که برش داده شده به معنای علم، که میگن پاکیست تو را، هیچ علمی بر ما نیست. الا مگر ما علمتنا، آنچی را که تو آموختی بر ما. این اون چیزهایی را که تو آموختی، این تقدیس و ذکر و عبادتی که ما میکنیم، اینها را ما فقط میفهمیم. انک، هر آینه، انت تو، علیم الحکیم، دانای با حکمتی. بالله متعال میگن که هم تو دانا هستی، هم حکمت را میفهمی. حالا حکمت چیست؟ حکمت علت و دلایل هست. علت اتفاقات، علت خلقت ها. میفهمین مثلا بعضی وقتها در زندگی ما یک اتفاق میفته، بعد یک کسی برای ما میگه یا بعدن خود ما متوجه میشیم که در این اتفاق یک حکمتی بوده، یعنی یک راز پنهان، یک دلیل پنهانی بوده که اتفاق افتاده. و در این خلقت انسان هم حکمتش را الله متعال میدانست که ما با چی رازها و با چی دلایل قرار هست انسان را خلق بکنم، ولی ملائک این را درک کرده نتانستن. چون واقعیت هم هست ملائک دیگه یک موجودات نورانی هستن که وظیفه‌شان فقط عبادت و اطاعت از اوامر الهی است، یعنی قدرت عقلی و علمی اونها ندارن که بتونن تفکیک و تفکر بکنن. این دیگه ملائک ندارن. و چیزی که عظمت ما انسان ها را نسبت به ملائک بیشترم میکنه همین هست، همین قدرت علمی و قدرت تفکری ما. حالا الله متعال قال، گفت الله متعال یا آدم، ای آدم، انبئهم باسمائهم، خبر بده ایشان را به اسمایشان. به این اسمها که اونها خبر ندارن حالا تو برشان بیان کو این اسما و علومی که برات دادیم. فلما انبئهم، پس زمانی که خبر داد ایشان را به اسمائهم، به اسمایشان، قال، گفت الله متعال با ملائک،
الم اقل لکم، آیا نگفتم من برای شما انی اعلم، هر آینه من میدانم غیب السماوات، غیب آسمان ها و الارض و زمین را. یعنی من هستم که میدانم چه چیزی در زمین و آسمان پوشیده هست و راز واقعی و پنهان آسمان ها و زمین چه هست، اون را من میدانم و داشتم قدرت علمی و تسلط کامل بر این که این انسان را خلق میکنم و این انسان اینقدر عظمت داره و حالا شما هم دیدین عظمت انسان را. و اعلم و میدانم، الله متعال میگه ما تبدون، آنچه را که آشکار انجام میدین، که یک گوشزد به انسان هم هست در همون ابتدا که انسان متوجه باشی اگر چیز را آشکار انجام میدی او را من میفهمم. و ما کنتم تکتمون، و آنچه را که بودید شما پنهان میداشتید، آنچه را که پنهانم میکردید بالاخره من اون را میدانستم. در آیه 34 میفرماید بعد از این اتفاقات که افتاد تمام شد دیگه، حالا عظمت انسان و ملائک معلوم شد، تمام بس. حالا الله متعال مقام انسان را یک مرتبه دیگه هم بالاتر میبره و این دستور را میده ملائک و اذ قلنا، و زمانی که گفتیم ما للملائکه، برای ملائکه ها، اسجدوا لآدم، پس سجده کنید برای آدم، فسجدوا، سجده کردند، الا مگر ابلیس. حالا الله متعال به ملائک دستور سجده میده و یادتان باشه بسیار به دقت که این سجده تعبد یا عبادت نبوده، بلکه این سجده به اندازه یک خم کردن بوده و سجده تعظیم بوده که انسان از بس عظمتش، علمش معلوم شد به ملائک را گفت سجده کنین، یعنی عظمت انسان را بدونین و اینقدر یعنی انسان با عظمت شد دیگه. اینجا یک مرحله دیگه هم انسان بالاتر رفت که ملائک به این تعظیم میکنن. فسجدوا، پس سجده کردن، الا مگر ابلیس سجده نکرد. یک نفر از میانشان بلند شد گفت من دیگه سجده نمیکنم. چرا این سجده را نکرد ابلیس؟ ابا، انکار ورزید از عظمت انسان، که در جای دیگه قرآن الله متعال میفرماید در این باب که ابلیس گفت خلقتنی من نار و خلقته من طین، مرا از آتش خلق کردی و او را از خاک، چگونه ما آتش به خاک سجده کنم؟ یعنی ابلیس امو عظمت انسان را درک نکرد که عظمتش بر روحش بود و به او علمی که الله متعال داده بود، به همین خاطر عظمتش را انکار کرد. و دیگه دلیلی که ابلیس سجده نکرد و استکبر، از سبب تکبر بود که سجده نکرد به انسان، چون بسیار ابلیس متکبر بود با عبادت هایی که کرده بود و به مقامی که رسیده بود در میان ملائک میگفت که من بسیار بزرگ هستم و تکبر کرد. به همین خاطر صفت تکبر خیلی بد است، انسان نباید متکبر باشه چون صفت ابلیس هست. و کان من الکافرین، و گشت از جمله کافران، کافر شد دیگه ابلیس هم. حالا الله متعال بعد این که این مسئله تمام میشه و قلنا، و گفتیم یا آدم، ای آدم، اسکن، سکونت کن، انت تو و زوجک الجنه، و زوجت جنت را. الله متعال حضرت آدم با حضرت حوا و زوجهش را میفرسته به جنت که برید دیگه شما جنت سکونت کنید. و کلا، و بخورید، منها از آنجا، رغدن به کثرت، یعنی کثرت هست در بهشت، هر چی میخواهید بخورید، اصلا کسی از شما سوال نمی کند. حیث شئتما، و مکان زیاد هست، هر جایی که میخواهید، حیث شئتما، هر جایی که میخواهید، کسی ممانعت شما را نمی کنه. ولی یک تا شرط گذاشت الله متعال برای حضرت آدم و حوا، گفت ولا تقربا، و نزدیک نشوید،
هذه الشجرة این درخت را فتکونا پس هر آینه خواهید شد من الظالمین از جمله ستمگاران. یک درخت را الله متعال برشان نشان داد و گفت به این درخت نزدیک نشید که اگر نزدیک شدید شما ظالم میشید. یعنی در همون ابتدا الله متعال به انسان تربیت نفس را یاد میداد که شما باید نفستون تحت کنترلتون باشه دیگه. وقتی یک چیزی ممنوع میشه از طرف دستور الله متعال باید او را ممنوع بدانید. که حتی به حضرت آدم و حوا در بهشت این مسئله را یک درخت تعیین کرده بود که به عنوان یک درخت شما به این مسئله نزدیک نشین. حالا برای ما از این چنین درخت ها صدها درخت هست که گناهان هستند صغیره و کبیره. الله متعال برای ما تعیین کرده که به اینها نزدیک نشین که شما ظالم میشین دیگه اگر نزدیک شدید. و حضرت آدم و حوا وارد بهشت شدن و اینجا زندگی میکنند که در بحث آینده انشاءالله صحبت خواهیم کرد که دلایل بیرون شدن ما از بهشت چه هست و چرا اون عظمت در بهشت نگهداری نشد. و الله متعال اصلا در ابتدا گفت که ایسی اینی جایلون فی الارض خلیفه که من انسان را خلیفه در زمین میسازم. چرا به بهشت برد و اصلا چه حکمتی در این مسئله نهفته بود که ما بریم به یک بار به بهشت و دوباره بر بگردیم به همون زمینی که در ابتدا الله متعال گفته بود که من شما را اونجا خلیفه میسازم. این بود جلسه 4 درسی ما، انشاءالله که مفید تمام شده باشد. سبحان ربک رب العزة عما یصفون و سلام علی المرسلین والحمد لله رب العالمین.